بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم افتخار عزیز داره که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 640 که عبارت از پایوجنیک لیور ابسس می باشه خدمت برادران و خواهران عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم نمایم. امیدوار هستم که این کیس کوتاه و دلچسب مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که از طریق این سایت خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان می کنیم و از شما خواهشمندیم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان امرای ما همکاری نمایید. سبب مراجعه و تاریخچه مریض برای ما حکایه میکنه که یک مریض 69 ساله می باشه، نزد شما به امرجنسی روم آورده میشه امرا با دلبدی، قیات، دردهای بطنی و خستگی عمومی از 4 روز به این طرف. البته محتویات قیات مواد غذایی تشکیل میده. معمولا استفراغات مریض متعاقب خوردن مواد غذایی پیدا میگرده. از نقطه نظر پس مدیکال هیستوری مریض سابقه دیابتیس، هایپرتنشن، هایپرلیپیدیمیا، بیناین پروستاتیک هایپرتروفی و گاوتی ارترایتیس می داشته باشه. از نقطه نظر سوشیال هیستوری مریض در سابقه خود سیگرت کش می باشه. از مشروبات الکلی به صورت سوشیال استفاده می کنه. ادویه که مریض استفاده می کنه عبارت از گلایبیورایت، سمواستاتین، لوزرتان و املودیپین می باشه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص مسن می باشه، در کدام حالت دسترس قرار نداره. وایتال ساین مریض در یک حالت شاک، فشار خون مریض 75/59 پایین می باشه. همچنان مریض یک تاکیکاردیا، حرکات قلب مریض 120 در یک دقیقه و تو بسیار خفیف 99 دیگری فارنهایت می داشته باشه. نقاط مثبت در معاینات فیزیکی: در معاینات بطنی مریض مایل تندر در رایت اپر کوادرانت خود می داشته باشه. غیر از این بقیه معاینات فیزیکی در نزد مریض نگاتیو می باشه. معاینات لابراتوری در سی بی سی مریض یک لوکوسیتوس 12000، انیمیا، هموگلوبین مریض 7.8، هماتوکریتش 23.6، در بی ام پی مریض هایپرکالیمیا، پتاسیم مریض 6.4، های 9 گپ متابولیک اسیدوس، همچنان رینال فیلر بیوین مریض 115، کراتینش 8.6 می باشه. همچنان شکر خون مریض 591 فوق العاده بلند می باشه. در سی ام پی مریض البومین مریض 2.6 پایین بوده و همچنان در وی بی جی مریض متابولیک اسیدوز نشان میده. چست اکسری مریض یک کاردیومگالی، در غیر از او انریمارکبل می باشه. الکتروکاردیوگرام مریض نورمال ساینس ردم و سم ای پی سی در نزد مریض دیده شده میدانه. در تشخیص شما کمک نمیکنه. اسسمنت و پلان دکتر جوان ما در امرجنسی روم های 9 گپ متابولیک اسیدوسیس، رول دیابیتیک کیتو اسیدوسیس، رینال فیلر، همچنان مریض انیمیا می داشته باشه، رول اوت سپسیس سندروم و یا سیستمیک انفلاماتوری ریسپانس سندروم می باشه. همچنان در نزد مریض نورموسیتیک انیمیا دیده میشه که او را با کرونیک کیدنی دیزیز ارتباط میده. پلان دکتر جوان ما در امرجنسی روم اینیشلی به مریض نوموسلین به شکل بولوس متعاقب نوموسلین 125 مل در یک ساعت چالان میگرده. فشار خون مریض فالو آپ میکنن، اگر هنوز هم پایین باشه در نزد مریض وازوپرسور هم چالان میکنن. همچنان مریض انسولین دریپ گرفته، بی ام پی مریض هر 4 ساعت بعد مانیتور میگرده. نزد مریض کلچر صورت میگیره. انتیبیوتیکی که نزد مریض شروع میکنن عبارت از امپنم ادجستد امرابارنال دوز نزد مریض شروع میشه. هماتولوژی کانسلتیشن نزد مریض خواسته میشه. همچنان در نزد مریض لکتیت، اسیتون، LDH و کورتیزول هم فرستاده میگرده. البته تشخیص دکتر جوان ما همچنان سپسیس سندروم، اوریجن آف انفکشن انترا ابدومینال می باشه. بناهن نزد مریض کت اسکن ابدومین صورت میگیره. اگر شما اینجا توجه کنین به طرف راست و قدام جگر و یا لیور نشان میده و شما نوموبیلیا یعنی اوار در قنیوات صفراوی میبینین.
وقتی که هوا در قنیوات صفراوی دیده میشه، در تشخیص شما لیور ابسس، همچنان امفیزیماتوس کولسیستایتس، گانگرین آف جی آی ترک باید به خاطرتان باشه. البته کتسکن پایینی را اگر شما توجه کنین، یک هایپودنس ایریا در خود جگر به بسیار وضاحت دیده میشه که دلالت به لیور ابسس میکنه. البته این سلاید که از اینترنت گرفته شده برای شما یک مریض دیگه را نشان میده که لارج لیور ابسس همراه با هایدرو ایریک ایریا نشان میده. بعدا در نزد مریض انترونشن رادیولوژیست کانسلتیشن گرفته میشه و یک کاتتر 8 فرنچ تحت سیتی گایدد داخل لیور ابسس و یا جوف لیور ابسس کرده در حدود 300 سی سی پرولنت بلاد تنش فلوید از داخل ابسه لیور بیرون میگرده. در این وقت انتیبیوتیک فلاجل هم با امپینم افزود میگرده. مریض سنترال لاین می داشته باشه، وازوپرسور میگیره و همچنان سرالوژی انتمی با استولیتیکا به مریض فرستاده می شود. البته با این تداوی یعنی درینیج ابسس، انتیبیوتیک و آیوی فلوید، معاینات لابراتوری و وضع عمومی مریض بهتر میگرده. چنانچه در اینجا شما میبینین شکر خون مریض و همچنان بیوین مریض و کراتین مریض و بالاخره بایکارب مریض آیسته آیسته به طرف نرمال شدن میره. البته اینجا برای شما کتسکن ابدومن مریض دوباره نشان میده بعد از داخل کردن پکتل کاتتر و یا کاتتر نمبر فرنچ 8 که در حدود 300 ml در روز اول و بعدها یک مقدار زیاد محتویات لیور ابسس درین میگرده. جی آی کانسلتیشن در نزد مریض گرفته میشه، تشخیصشان پیوجنیک لیور ابسس، اوریجن انفکشن، ویسل صفرا و کولون ها می باشه. بناهن توصیه میکنه که این انتیبیوتیک در نزد مریض ادامه پیدا کنه. سیریال ابدومینال اگزامینیشن و همچنان در نزد مریض کولوناسکوپی توصیه میکنن. کولوناسکوپی در نزد مریض صورت میگیره، دایورتیکولوسیس تشخیص میگرده. معاینات لابراتوری برمیگرده کلچر محتویات لیور ابسس برای باکتریت فراجیلیس مثبت می باشه. البته نزد مریض امپینم و فلاجل ادامه پیدا میکنه، آیسته آیسته وضع مریض بهبود حاصل میکنه، متابولیک اسیدوز در نزد مریض بهبود حاصل میکنه، وضع مریض خوب شده، مریض بر رگولار فلور و بعدها همراه با کورس انتیبیوتیک برای 4 تا 6 هفته به خانه رخصت میکنن. البته مروارید هایی را که دکتر جوان ما درباره از این کیس دلچسب و کوتاه جمع آوری کرده قرار زائل می باشه. مروارید هایی را که دکتر جوان ما درباره امفیزیماتوس کولسیستایتس جمع کرده قرار زائل می باشه. عامل مرضی در مریضای امفیزیماتوس کولسیستایتس گاس فارمینگ ارگانیزم که شامل کلوستریدیوم ولشی، همچنان ایکولای، استافیلوکوکسای، استریپتوکوکای، سویدوموناس کلیپسیلا می باشه. معمولاً امفیزیماتوس کولسیستایتس در اشخاص مسن یعنی در سن 50 تا 70 سالگی دیده شده میتونه. بیشتر واقعات در نزد مردها، 30% از این مریضا دیابتیک و سنگ‌های اویسل صفرا در 50% واقعات دیده شده میتونه. از نقطه نظر سریریات، مریضای امفیزیماتوس کولسیستایتس همراه با دردهای بطنی، دلبدی و قیات، تو فوق‌العاده خفیف و اگر از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن بطن مریضا دقیقاً جست شوه، در رایت اپر کوادرانت در جدار بطنی کریپیتوس هم جست شده میدانه. البته باید به خاطر داشته باشین که در نزد مریضا مایل تو مادریت انکانجوگیتد هایپربیلیروبین ایمیا هم دیده شده میدانه. همچنان باید به خاطر داشته باشین که امفیزیماتوس کولسیستایتس میتونه که به گانگرین و پرفوریشن اویسل صفرا منجر گرده. چند نکته هم درباره پیوجنیک لیور ابسس. از نقطه نظر سریریات معمولاً پیوجنیک لیور ابسس همراه با تو، اعراض و علائم بطنی مثل دلبدی، قیات، بی‌اشتهایی، دردهای بطنی و وزن کم کردن نزد شما مراجعه میکنه. تشخیص مریضای
Pyogenic liver abscess معمولا از نقطه نظر کلینیکی و ایمیجینگ استادی مثل اولتراساوند و کات سکن می باشه. معمولا مریضایی که پایوژنیک لیور ابسس می داشته باشند عامل مریضی پولی مایکروبیال می باشه. البته شما میتونین که امیبیاس و یا ابسس امیبیکا توسط سیرولوژی رول اوت کنین. معمولا تداوی از این مریضا انتیبیوتیک و درینیج همراه با کاتتر و یا سرجیکال انترونشن می باشه. دوریشن تداوی همراه با انتیبیوتیک 4 تا 6 هفته می باشه. البته این سلاید که از اپ استفاده شده و ما از اونا تشکر میکنیم. امپریک انتیبیوتیک تراپی را در مریضای پایوژنیک لیور ابسس نشان میده. البته توصیه میکنن که گرام نگاتیو و انیروبیک پاتوژن باید کاور شوه. فرست چویس تریتمنت و سیگن لاین و یا آلترناتیو امپریک تداوی را برای شما نشان میده. فرست چویس تریتمنت که شامل مونوتراپی و بیتا لاکتمز انهیبیتور می باشه که در این جمله امپیسیلین سلبکتم 3 گرم آی وی every 6 hour و یا زوسین 3.375 و یا 4.5 گرم آی وی every 6 hours می باشه. همچنین شما میتونین از کامبینیشن ترد جنریشن سفالوسپورین همراه با مترونیدازول هم استفاده کنین. دوز سفتریاکسون 1 گرم آی وی every 24 hour و دوز مترونیدازول 500 میلی گرم every 8 hours می باشه. همچنان باید به خاطر داشته باشین در قسمت آلترناتیو امپریک تراپی در نزد مریضا کامبینیشن فلوروکوینولون همراه با مترونیدازول می باشه که البته در اینجا برای شما دوزش داده شده می باشه. دوریشن تداوی در نزد مریضای پایوژنیک لیور ابسس 4 تا 6 هفته می باشه. البته در ختم از این کیس کوتاه و دلچسب از تمام مسلکان در داخل افغانستان که این کیس ها را امرای ما تعقیب میکنن اظهار امتنان و تشکر میکنیم. باید خاطر نشان کنیم که در این کیس ها یک تعداد زیاد نقاط تدریسی و مرواریدهای در قسمت هیستری فیزیکال اگزامینیشن، معاینات لابراتواری، اکسری و تشخیص تفریقی و تداوی مریضا وجود داره که البته با استفاده از این نقاط شما میتونین حیات یک تعداد زیاد مریضای مردم شریف افغانستان نجات بدین. بناهن شریک ساختن این کیس ها بین تمام پروفشنال طبی اجر عظیم داشته و جیبه هر افغان شریف می باشه. البته یک نکته دیگر هم خدمت شما عرض می کنم که ما این کیس ها را در یک مدت بسیار کم به سرعت زیاد می خواهیم ثبت کنیم و همچنان داخل اینترنت بسازیم. بناهن یک سلسله اشتباهات تکنیکی، ترجموی، افادوی و اسپیلینگ در اینجا وجود داره. ما یقین کامل داریم با بزرگواری که دارین این اشتباهات ما را عفو میکنه. همچنان باید خدمت شما عرض کنم برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، همکاری، پیشنهادات شما ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر صاحب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت و فیسبوک دکترز فار افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان nasseroria@yahoo.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.